سلام، من اصلا رضایی هستم و وارد قسمت سوم از آموزش برنامه‌نویسی کراسفیت میشیم. توی قسمت‌های قبلی با خود ورزش کراسفیت و یه روز تمرینی کراسفیت آشنا شدیم و بعد در مورد سیستم‌های تمرینی و وادهای کراسفیت یاد گرفتیم که اگه اون ویدیوها رو هنوز ندیدی رو لینک بالا سمت راست کلیک کن و حتما ببینشون. توی این ویدیو هم یک نگاه کلی داریم روی سایکل بندی تو برنامه‌نویسی و بعد وارد نحوه برنامه‌نویسی برای یک تمرین کراسفیت میشیم. اما قبل اینکه ویدیو رو شروع کنیم اول مطمئن شو که منو سابسکرایب داری که ویدیوهای بعدی ما از دست ندی. یه برنامه تمرینی هدفمند برای یه سال از تمرین ورزشکار هدف گذاری و سایکل بندی داره. یعنی مثلا اگه میخوای برای خودت برنامه نویسی کنی تو قدم اول باید بدونی که هدفت چیه. مثلا میخوای آماده بشی برای یه مسابقه‌ای که سال بعد این موقع‌ها قراره شرکت کنی، یا اگه مسابقاتی نیستی میتونی روی حرکت و هدف گذاری کنی. مثلا سال دیگه این موقع میخوای که بار ماسلابت رو در بیاری و ضعف تکنیکی کلینت رو بهتر کنی. پس با توجه به هدفمون یک سال رو به سایکل ها یا همون فصل مختلف تقسیم میکنیم که هر سایکل چند هفته طول میکشه. مثلا میتونه حدود 10 تا 12 هفته باشه، حالا کمتر یا بیشتر. به طور مثال میتونیم یک سال رو به 5 تا سایکل مختلف تقسیم کنیم که هر سایکل هدف مربوط به خودش رو داره که همگی این اهداف در راستای اون هدف اصلیه که اول تعیین کردیم نوشته میشه و بر اساس نیازها و نقاط ضعف و قدرت ورزشکاره. من توی این مثال تو سایکل اول تمرکز رو روی قوی کردن گریپ یا همون گیرش دستا گذاشتم. تجربه داشتی که بعضی وقتا توی یه وادی از شدت ضعف قدرت تو انگشتای دستت یا خستگی و دم کردن ساعدت نتونی ادامه بدی؟ این میشه همون گریپ. سایکل دوم هم گذاشتم برای برطرف کردن ضعف تکنیکی حرکات وزنه برداری و سایکل سوم رو به اسکیل ها و مهارت های ژیمناستیک اختصاص دادم که بازم اینا میتونه با توجه به نیاز ورزشکار جزئی تر هم نوشته بشه. سایکل چهارم که بیشتر نزدیک مسابقه میشه رو میرم روی تمرینات کاندیشنینگ و بالا بردن عملکرد ورزشکار توی وادای کراسفیت و سایکل پنجم هم که مسابقه و آمادگی برای مسابقه میشه. و خوبه اینم بدونیم که اگه یه سایکلی مثلا سایکل وزنه برداریه، به این معنی نیست که توی اون سایکل فقط باید وزنه برداری تمرین کنیم. ما تو کراسفیت باید برای همه حرکات وزنه برداری، ژیمناستیک، قلبی و ریقی و تقریبا برای همه حرکات اصلی توی هر هفته تمرین داشته باشیم. و اگه یه سایکلی مثلا سایکل وزنه برداریه، فقط به این معنیه که توی اون چند هفته از اون سایکل تمرکز و تعدد تمرین برای اون تکنیک خاص نسبت به قبل بیشتر میشه. خب مثلا یه سایکل 10 هفته‌ای داریم. هر هفته میتونه حجم تمرینی و شدت تمرینی مخصوص به خودش رو داشته باشه و بالا و پایین میشه. مثلا یه هفته‌ای ممکنه هفته پی آر و پیدا کردن رکورد شخصی باشه. مثلا یعنی پیدا کردن سنگین ترین وزنه که بتونی باش فلان حرکت رو بزنی. یا یه هفته دیگه ای ممکنه هفته دیلود و کم کردن بار و استرس از روی ورزشکار باشه. و فشار تمرین توی هر هفته با توجه به قابلیت و اهداف ورزشکار بالا و پایین میشه. چرا که اگه این فشار همیشه رو به بالا باشه ممکنه باعث ایجاد تمرین زدگی برای ورزشکار بشه. پس خیلی مهمه که این بالا و پایین بودن حجم و شدت تمرین رو توی هفته برای ورزشکار در نظر بگیریم که این قضیه برای روزهای تمرینی هم صدق میکنه. ما هیچ وقت نمیتونیم شنبه، یک شنبه، دو شنبه، سه شنبه هر روز فشار تمرین رو بالا ببریم یا همین رو برعکس پایین بیاریم. ممکنه روزهای اول تمرینی فشار و حجم تمرین بالا باشه، کم بشه، زیاد بشه. معمولا یه منحنیه که بالا و پایین میشه که بتونه ریسک آسیب و تمرین زدگی رو برای ورزشکار به حداقل برسونه و در کنارش پیشرفت رو برای ورزشکار به ارمغان بیاره. مسئله دیگه‌ای که وجود داره تنوع تمرینی بالا توی کراسفیت. همونجوری که قبلا گفتیم مواردی که یه ورزشکار باید روش کار کنه و توش قوی بشه توی کراسفیت خیلی زیاده. به همین دلیله که هر روز تمرینی کراسفیت انقدر منحصر به فرد و متنوع باید باشه و حتی مثل بدنسازی هم نیست که تمرینات این هفته عیناً برای هفته آینده هم تکرار بشه، مخصوصا در رابطه با وادها و تمرین‌های کراسفیت. تمرین‌های کراسفیت باید برای هر روزی متفاوت باشن
و شاید هر 2-3 ماه یک بار یکی از وادهای قدیمی به منظور رکوردگیری مجدد تکرار بشه. پس بیایم بیشتر از این کشش ندیم و یه راست وارد نوشتن واد کراسفیت بشیم. برای شروع نوشتن یه واد کراسفیت نیاز به یه چک لیست داریم که تعیین کنیم توی اون روز تمرینی تمرکز و فشار رو بیشتر قراره به چه عواملی اختصاص بدیم. مثلا ممکنه انتخاب کنیم که امروز میخوایم روز پول باشه، یعنی حرکاتی که توش کشش وجود داره مثل بارفیکس، ماسلاب، یا اینکه میخوایم امروز رو یه روز پوش در نظر بگیریم، یعنی حرکات فشار دادنی مثل شنا و بنچ پرس، یا اینکه قرار روی پاها تمرکز کنیم. و یادت باشه هر کدوم از اینا رو که انتخاب کردیم، مثلا اگه انتخاب کردیم که امروز یه روز تمرینی پول باشه، به این معنی نیستش که تمام حرکاتی که قراره توی اون واد بیان قراره حرکات پول و کشیدنی باشن و بقیه حرکات حذف میشن. نه، این اشتباهه. یعنی این که ما توی اون واد قراره چالش و تمرکز تمرین رو روی یه حرکت کششی و پول توری مانند بارفیکس بذاریم. بعد میرسیم به این که آیا این تمرین بیشتر پوستریور چینه، یعنی روی عضلات زنجیره عضلات پشتی تمرکز داره، یا روی کور و عضلات مرکزی بدن، یا روی گریپ. و خوبه بدونیم که داشتن یک کور و گریپ قوی میتونه شما رو توی یک کراسفیتر خوب شدن خیلی کمک کنه. در آخر هم باید تصمیم بگیریم که این تمرین قراره یه تمرین کوتاه و سرعتی باشه، مثلا یه تمرین 7 دقیقه یه امرق باشه که در این صورت میگیم یه تمرین بی‌هوازی، یا قراره یه تمرین طولانی تر و استقامتی طوری تر باشه، مثلا مثل یه تمرین چیپر که در این صورت بهش میگیم یه تمرین هوازی. خب فرض میکنیم که تمرین دیروز واد معروف فرند بوده، یعنی 21 15 9 تکرار تراستر و پولاب. اول 21 جفتشون رو انجام میدیم، بعد 15 تکرار و بعد 9 تکرار. تکرارها اعدادی هستن که اجرا کردنش به صورت آنبروکر میتونه یه چالش باشه. پس میتونیم بگیم که هم توی پوش به خاطر وجود تراستر و هم توی پول ما چالش داریم. دومی چیزی که وجود داره اینه که ما وقتی که از بارفیکس آویزون میشیم و میخوایم یه حرکتی رو روی بارفیکس اجرا کنیم، دستمون باید خیلی محکم میله بارفیکس رو بگیره که نیفتیم و عضلات انگشتمون و ساعد دستمون حسابی درگیره. همین اتفاق برای نگه داشتن هالتر توی یه زمان طولانی هم صدق میکنه و ما باید هالتر رو برای تراستر توی دستمون نگه داریم. پس بدون استراحت گریپ ما تحت فشار بوده و میتونیم بگیم این یه تمرین گریپ هم حساب میشه. و برای خیلی ها این تمرین میتونه زیر 5 دقیقه تموم بشه، پس یه تمرین بی‌هوازی حساب میشه چون تمرین طولانی نیست. خب با فرض این که این تمرین فرند تمرین دیروز بوده، میخوایم برای امروز یه واد دیگه انتخاب کنیم و وادی رو انتخاب کنیم که توش پاها و زنجیره عضلات پشتی یا همون پوستریور چین درگیر بشه و همینطور تمرینمون هم یکم طولانی تر و تو فاز هوازی باشه که من واد کریستیان رو پیشنهاد میکنم. این واد 3 راند 4 تایم هست و میتونه حدود 15 دقیقه طول بکشه. چرا؟ چون با شروع هر راندی شما باید 500 متر روینگ اجرا کنید. پس یه تمرین هوازی و استقامتی حساب میشه. وزنی که واسه ددلیفت نوشته شده هم وزن بدن خود ورزشکار رو خواسته، پس یه وزنه متوسط حساب میشه و میتونیم بگیم که از نظر قدرتی هم یکم چالش داریم. و هم روینگ یعنی حرکت اول و هم ددلیفت یعنی حرکت دوم توش پاها و زنجیره عضلات پشتی درگیر هستن. در آخر هم که باید 21 تکرار روی یه باکس 50 سانتی متری بپریم و دقیقاً موقعی هستش که پامون خسته شده، پس قدرت انفجاریمون رو هم این تمرین یکم به چالش میکشه. خب روی این 2 تا وادی که تقریبا معروف هستن هم کار کردیم و آنالیزشون کردیم که این چک لیستی که بهتون گفتم رو بهتر درک کنیم و یاد بگیریم و بدونیم که وقتی میخوایم شروع به نوشتن یه واد کراسفیت کنیم، اول از همه باید بدونیم که چه گروه یا گروه های عضلانی قراره توی این تمرین درگیر باشن و به چالش کشیده بشن. دوم از همه باید بدونیم که حجم تمرینمون قراره چقدر باشه. ما قراره یه تمرین کوتاه داشته باشیم یا متوسط یا طولانی.
سومین نکته که رابطه مستقیم با حجم تمرین داره شدت تمرینه. چرا که ما هر چقدر حجم تمرین طولانی تری داشته باشیم شدت هم کاسته میشه. مثلا شدت تمرین توی یه تمرین 40 دقیقه‌ای کمتر از شدت تمرین توی یه تمرین 20 دقیقه‌ای یا همینطور وادی که زیر 10 دقیقه است خب به مراتب شدت تمرین بالاتری میتونه داشته باشه. نکته چهارم لود و بار هست، یعنی وزنه‌ای که میخوایم واسه ورزشکار انتخاب کنیم که اونم خیلی ربط به حجم و تعداد تکرارها داره، چون میدونیم که هر چقدر تعداد تکرارها بالاتر باشه وزنه‌ای که میتونیم توی متکان انتخاب کنیم باید وزنه سبکتری باشه و هر چقدر تکرارها کمتر باشه میتونیم از وزنه سنگین‌تری استفاده کنیم. مثلا ما نمیتونیم با 80% از وزنه کلین اند جرکمون توی یک متکان 50 تا تکرار کلین اند جرک بزنیم. قطعا ما نمیتونیم این واد رو تموم کنیم اگه اینقدر وزنه برامون سنگین نوشته بشه. نکته پنجم زمان تمرین هست و در آخر هم تعداد حرکات داخل تمرین هست که معمولا توی کراسفیت 2-3 تا حرکت رو انتخاب میکنیم و هی اون 2-3 تا حرکت تکرار میشن، چرا که به یاد سپردن 5-6 تا حرکت ممکنه خیلی سخت باشه و زیاد این کار رو نمی کنیم چون نمیتونیم وسط تمرین بیایم و هی حرکات رو چک کنیم. پس هر چقدر تعداد حرکات پایین تر باشن جا به جایی و به یاد سپردنشون واسمون راحت تر میشه. حالا بیایم با کمک این جدولی که بهتون دادم همین الان با هم دیگه یه برنامه بنویسیم. باید از خودمون شروع کنیم سوال پرسیدن. اولین سوال این که توی این برنامه میخوایم چه گروه یا گروه‌های عضلانی درگیر باشن. من پوش رو انتخاب میکنم. بعدش حجم تمرینمون چقدر باشه. من میخوام تمرین حجم متوسط داشته باشم. تو قدم سوم باید شدت تمرین رو انتخاب کنم که میخوام تمرین با شدت بالا باشه و وزنه رو هم وزنه متوسط میزنم. تو قدم 5 باید زمان رو انتخاب کنم که چون یه تمرین با شدت بالا خواستم پس باید که زمان کوتاه رو انتخاب کنم و در آخر هم چون زمانم کوتاه هست و نمیخوام که زمانم رو توی جابجایی حرکات از دست بدم پس فقط 2 تا حرکت رو انتخاب میکنم. برای برنامه‌ای که نوشتم انتخاب کردم از سیستم تمرینی 4 تایم استفاده کنم و 3 تا راند داشته باشم. حرکت اولم رو 10 تکرار شولدر تو اوورهد و حرکت دومم رو 10 تکرار پول آپ انتخاب کردم. این تمرین میتونه برای پوش ما برای اجرای این 10 تکرار شولدر تو اوورهد یه چالش باشه. چرا؟ چون وزنمون وزنه متوسطیه، وزنه سبکی نیست. 10 تکرار هم تکرارهای متوسطیه، تکرار پایینی نیستش. پس چالش این تمرین اینه که ما بتونیم این 10 تکرار شولدر تو اوورهد رو آن بروکن پشت سر هم تمومش کنیم و 10 تکرار پول آپ یه جورایی واسمون یه رست فعال برای بالا نگه داشتن ضربان قلبمون میشه بین ست‌های بعدی شولدر توی اوورهدمون و بیشترین سختی این تمرین میتونه تموم کردن این شولدر تو اوورهد باشه. به طور مثال امروز میخوایم 2 تا واد بزنیم و این وادی که الان با هم دیگه نوشتیم واد اول از تمرین امروز و میخوایم واد دوم رو هم الان با هم دیگه بنویسیم. خب باید تمام اون سوال ها رو دوباره شروع کنیم و از خودمون بپرسیم. اولین سوال این که برای واد دوم کدوم گروه عضلانی رو میخوای هدف قرار بدی؟ مینویسم پا. میخوام که این تمرین حجم بالا و شدت پایین داشته باشه، پس وزنه هامون رو هم باید سبک انتخاب کنیم. پس زمان تمرینمون قرار طولانی باشه و چون زمان طولانی تحت فشاری میتونیم از تعداد حرکات بالاتری استفاده کنیم. خب میخوام که برای سیستم تمرینی واد دوم از یه امرپ 20 دقیقه‌ای استفاده کنم و 5 تا حرکت هم انتخاب میکنم. میخوام با 10 کالری بایک شروع کنم، بعدش 10 متر با هالتر از جلو لانج بزنم. وقتی پا حسابی خسته بشن 10 تا برپی میزنم که برام چالش برانگیز بشه. دوباره هالتر رو بر میدارم و 10 متر لانج از جلو میزنم و در آخر هم 10 تا تکرار هنگ کلین اجرا میکنم رو. این حرکات رو برای 20 دقیقه تکرار میکنم و همونجوری که
کاملا از تمرین مشخصه این میتونه تمرین و چالش خوب برای عضلات پامون باشه. حالا بیا بریم ببینیم که چه اشتباههای رایجی و معمولا آدما موقع واد نوشتن میتونن داشته باشن. یکی از اشتباه‌ها اینه که برنامه خیلی سخت و پیچیده باشه، مثل این برنامه. ما نمیخوایم توی یه برنامه‌ای که تعداد حرکات بالایی داره بیش از حد از حرکات با وزن استفاده کنیم. مثلا یه برنامه هم هالتر داشته باشه، هم کتلبل داشته باشه، هم دمبل. اینجوری حرکات وزنه‌ای خیلی زیاد میشه و این استرس زیادی رو به بدن وارد میکنه. مشکل دیگه ای که داره این حرکات خیلی عضلات درگیرشون شبیه به همه و این باعث میشه که دوباره حجم تمرین روی کشش و پول بالا بره و دوباره ریسک آسیب رو بالا میبره. تکرارهاشون هم خیلی گیج کننده است. به یاد سپردن این همه تکرارهای متفاوت میتونه سخت باشه. مثلا میتونست همشون 20 تا تکرار داشته باشن و دبل اندر 50 تا تکرار یا هر عدد دیگه‌ای که اینجوری شبیه به هم باشه و به یاد سپردنشون راحت تر باشه، چون ما نمیتونیم وسط تمرین هی برگردیم و تکرارا رو چک کنیم و دوباره بریم ادامه تمرین. مشکل دیگه و آخری که داره بودن دبل اندر و دویدن پشت سر همه که این میتونه فشار زیادی رو به آشیل وارد کنه و همینطور کرب و انرژی رو خیلی سریع خالی کنه. و اگر قراره که توی یه متکانی از این دوتا پشت سر هم استفاده کنیم نیازه که هدف و دلیل خاصی براش داشته باشیم و نمیتونه توی هر متکانی قرار بگیره. مورد دومی که میتونه یه تمرین رو خراب کنه انتخاب وزنه اشتباه هست. اینکه وزنه های خواسته شده توی اون تمرین خیلی سنگین باشن یا خیلی سبک، مثل این تمرینی که میبینید همه چیش خوب هست به غیر از انتخاب وزناش که باعث شده تمرین رو خراب کنه. توی این تمرین حدود 120 تکرار اجرا میشه که طبق اون جدولی که بهتون گفتم برای این حجم بالای تکرارها ما باید که از وزنه‌های سبک و زیر 40% استفاده کنیم. یعنی اگه بخوایم این تمرین رو درست کنیم باید اسنچ و وزنه انتخابی برای آقایون 30 کیلو و وزن انتخابی برای خانم‌ها 20 کیلو باشه، یا اینکه میتونیم کلاً حرکت اسنچ با هالتر رو به دمبل اسنچ تغییر بدیم. یکی دیگه از اشتباهات رایج میتونه این باشه که برنامه نویسیمون حول نقاط قوتمون بچرخه. هر ورزشکاری دوست داره که توی واد خوب باشه، احساس قدرت بکنه، رکوردهای خوبی بزنه و روبرو شدن با نقاط ضعف هم میتونه یکم سخت باشه. وادای کلاست هم که خودشون ذاتن اجراشون سخته، پس ممکنه که ناخودآگاه از زدن وادایی که توش نقطه ضعفمون وجود داره و توش ضعیف هستیم در بریم و بیشتر کشیده بشیم به وادایی که توشون قوی هستیم و نقاط قوتمون رو در بر میگیره تا بتونیم تمرین لذت بخشی داشته باشیم. اما خیلی مهمه که آگاهانه به این مسئله نگاه کنیم و اتفاقا باید که زمان بیشتری از تمرینمون رو اختصاص بدیم به تمریناتی که توش ضعیف هستیم و نقاط ضعفمون رو در بر میگیره که بتونیم نقاط ضعفمون رو هم به نقاط قوتمون تبدیل کنیم. خب اینم از ویدیوی امروز و قسمت سوم از آموزش برنامه نویسی کراسفیت. من از یه مریضی خیلی سختی برگشتم، البته هنوز کامل برنگشتم و وسط توضیحاتم خیلی صدام گرفت و به کمک این لیوان آب جوش تونستم این ویدیو رو ضبط کنم. امیدوارم که اگه جایی صدام گرفته و مشکلی بود ببخشید و امیدوارم که ویدیو بهتون کمک کنه که بتونید کلی برنامه‌های خوب و اصولی بنویسید. اگه ویدیو رو دوست داشتی ممنون میشم که لایکش کنی یا برام کامنت بذاری یا این ویدیو رو واسه اون دوستات که فکر میکنی به دردشون میخوره بفرستی. اگه هم موضوع یا ایده خاصی مد نظرت هست که دوست داری در موردش برات ویدیو درست کنم توی کامنت ها حتما بهم بگو. خوشحال میشم بتونم کمکت کنم. موفق باشی.